سلام به همه دوستای عزیز، امیدوارم هر جا هستید عالی باشید. امروز قراره من یه سوسیس بندری خیلی خیلی خوشمزه درست کنم، اونم در حجم تقریبا زیاد، حالا نمیشه گفت زیاد باید ببینیم چجوری میشه تعریفش کرد. خب چون بهار هفته قبل من یه خود بندری درست کرده بودم، برده بود با دوستاش خورده بود، اونا خیلی خوشش اومده، منتها نفر یه لقمه بهشون بیشتر نرسیده بود. بعد یه چند تا دیگه شون هم دیر رسیده بودن و فقط از مزه بندری شنیده بودن. حالا قرار شد که من یه خود زیاد درست کنم، فردا ببره با دوستاش بخورن، حال کنم، بفهمم بندری یعنی چی. برای همین اینجا 2 تا پیاز گنده، حالا باید خورد کنم، شاید هنوز کم باشه، آره باید بیشتر، حالا باید خورد کنم اندازه‌شو ببینم. خب این دفعه شما مجال ندادی من سلام علیک کنم. سلام دوستای عزیز از پشت دوربین بهتون سلام میکنم، امیدوارم که هر جا هستید حالتون خوب باشه. همونجوری که داریوش گفت میخواد غذا آماده بکنه، البته برای بهار بیشترشه میخواد ببره. 2 تا بسته میخوای درست کنی؟ حالا خورد کنم ببینید چی میشه دیگه. من 2 بسته خریدم بچه‌ها، یه اینو نگاه بسته کنید. بهار بستش. این سوسیس از فروشگاه ترکا میگیریم، ببین این باشه دقیقاً، خیلی خوشمزه است. من چیزای دیگر هم تست کردم، حالا اینو واقعا خیلی خوشم اومد، مزه‌اش خیلی باحاله. من که هیچ کدومشون خوشم نمیاد. عطر بوی خوبی دارن وقتی سرخ میکنی، ولی مزه‌شون دوست ندارم. قیمتش هم بود تقریبا 6 یورو هر یه بسته. آره. توی فروشگاه اتریشی اینجا سوسیس کالواس خیلی زیاد دارن، مدل‌های مختلف با طعم حالا خوک و مرغ و بوقلمو همه چی هست، گاو و، ولی خب طعمشون زیاد جالب نیست. فکر کنم سیر، سوسیس‌های ایرانی رو خب سیر بهش زیاد میزنن، یا حالا ادویه دیگه مثلا میزنن که اینا نمیزنن. آره، ولی مثلا اینا دیدی اینا چرب‌ترن، دقت کردی؟ الان میگیری یا مال اتریشی‌ها رو میگه؟ همین، آره دی همینا، اینم فرق نمیکنه دیگه، اینم مال خودمون نیست که. آره مال خودمون نیست، ولی خب شبیه به سوسیس‌های ایران و بچه‌ها بیشتر اینا رو دوست دارن. آره نگاه کنید بچه‌ها، اینا اصلا چیز ندارن، یه چیز اینجوریه روکش موندن به. آره پلاستیک نیست، این همون نمیدونم روده گوسفنده. روده گوسفند میشه دیگه، درسته؟ شاید هم روده گاو. چند تا از این سوسیس رو پرش زده، البته اینجوری حالت اوریب پرش زده، نه خیلی نازکن نه خیلی زخیمه. اول اینا رو خورد کنه بعد پیازا رو. خب یه چیزی که من خواستم بگم، اینجا توی محل ما یه فروشگاه افغان تازه چند روز باز شده. این نوات رو دیرو من رفتم از اونجا خریدم. یه سری جنسایی که حالا به درد ما میخوره، یعنی ایرانی ها استفاده میکنیم، توی این فروشگاه افغانشون هست. خیلی حالا بزرگ نیست، جنساشون هنوز تکمیل نشده، ولی خب کار راه اندازه. نوات ازشون خریدیم، رشته‌هاش گرفتیم، خرما گرفتیم. حالا خرید کلی و زیاد نمیخواستیم انجام بدیم، همین رفتیم بیشتر نگاه کنیم ببینیم جنساشون چیه. و اون نونی که قبلا نشون دادیم بهار از وین خریده بود، اونو بهشون پیشنهاد دادیم، گفتیم حتما این نونا بیارید، اینا خیلی خواهان داره و از اون نونای عربی که حالا قبلا میگرفتیم بهتره جنسشون برای غذا. حالا قرار شده بیارن، امیدوارم که بیارن. و یه چیز دیگه، چند روز پیشا بلک فرایدی بود، با بچه‌ها رفتیم مرکز خرید، البته داروش نبودش، من با 2 تا بچه‌ها رفتم و نشد ویدیو بگیری، واقعا هم شلوغ بود هم دیگه بچه‌ها می‌خواستن راحت باشن دیگه، منم ویدیو نگرفتم حقیقتش. و بلک فرایدیشون هم الکیه، اسمشه، هیچ جنسی مثلا تخفیف آنچنانی نخورده بود، هم مثل روزهای قبل بود، فقط الکی شلوغ بود. بعد تو مرکز خریدم خیلی شلوغ بود، حالا مثلا کار متفاوت انجام میدادن. یه نفرم فکر کنم حالا اون آقایی که نشسته این نقاشی ها رو میکشید قیافش به این کره چینی ها میخورد، آسیایی بود. بعد به صورت رایگان اینجوری کاریکاتور مردم رو میکشید. ما رفتیم حالا تو مرکز خرید دور زدیم با بچه ها، برگشتیم دیدیم خلوت شد چون صف کشیده بودن مردم دیگه، هم چند نفره بودن دیگه، مثلا اینجوری مثل ما میخواستن عکسشون تو یه قاب باشه دیگه. وقتی برگشتیم خلوت بود، یه چند دقیقه وایسادیم نوبتمون شد، بعد رفتیم 3 تامون نشستیم اونجا، این عکس ما رو کشید. حالا نظر بدید خوب کشیده ما رو، کدوممون شبیه تریم؟ آره آقا توی کامنت ها این شماره 1 بنویسید این کیه، این شماره 2، اینم شماره 3. بکنم واضحه بتونن راحت بچه‌ها تشخیص بدن، فقط نظر بدن. من میگم که کدوممون رو مثلا شبیه تر کشیده، بهتر کشیده.
که تو همون نگاه اول سریع مثلا میفهمن کدوممون هستیم. آره کار قشنگی بود. قشنگ اینجوری این قابای پلاستیکی هم براش داشتن، پشتش هم مقوا محکم و ضخیمه، گذاشتیم تو این که کثیف نشه. حالا به بچه‌ها گفتم یا دوست بزنید تو اتاق خودتون روی دیوار یا مثلا اینجا توی آشپزخونه، ببینیم اینجا اگه بتونیم جایی بذاریم که مثلا تو دید هممون باشن، هممون ببینیم. ولی خب دارش با همون نبود متاسفانه که هر 4 تامون رو بکشه. اگرم 4 تامون هم می‌خواست بکشه تو این کاغذ جا نمی‌شدیم دیگه، یا وقت خیلی کوچولو می‌کشید یا بعد 2 به 2 می‌کشید. بعدم دارش گفتم دارش میگه خب عکسمو نشون میدادید، اصلا یعنی به ذهنم نرسید وگرنه این کارم میتونستیم بکنیم. مثلا 2 تا بچه‌ها رو جدا می‌کشیم، من تو هم با هم توی قاب دیگه می‌کشید. اینم حالا گفتم نقاشی رو نشونتون بدم، خیلی باحال بود به نظر من. همچنان مشغولی. آره این سراشون خیلی حالت پلاستیکی داره. آره. باید کنده بشه. اینو میگیرم ولی چون اون چیزای دیگه اش انگار جذب شده کنده نمیشه، خیلی انگار کشیده شده اون قسمت ها دیگه، نازک اصلا نمیشه جداش بکنی. آره. خب مشغول باش. توی ویدیو قبلی دیدید که ما اینجا برای پشت پنجره ها این مشمع خریدیم زدیم، توی پذیرایی رو زدیم تو ویدیو قبلی، برای اینجا آشپزخونه و تو اتاق خواب خودمونم امروز زدیم. خیلی خوبه، خیلی جواب میده، جلوی سرما خیلی گرفته، ما که راضی هستیم ازش. اون قسمت پایینم یه جوری کوتاه کردیم که به زمین نچسبه که بخواد حالا عرق بکنه این وقت حالا خدای نکرده کپک بزنه. اینم از اینجا که مشامش رو زدن، خیلی هم عالی و راضی هستیم. خب دوستان تا داریوش داره غذا رو درست مونه، من اومدم تو اتاق یه سینی نشونتون بدم. ببین این مشما رو اینجا زدیم، از لب پنجره نزدیم، از این قسمتی که دیوار اینجوری ستون داره از اینجا مشما رو زدیم دقیقا پشت پرده. حالا دیگه بعضی وقتا ما پنجره اینجا رو باز میکنیم، همون میریم اینجا بخار میکنه، باز میذارم که هوا عوض شه و نمیشد مشما رو اونجا کیپ با کیپ وصلش بکنه. اون انتها رو ببینید چقدر مه گرفته، اون بالا اونجاها کوهه. حالا تو ویدیو قبلی نشونتون دادیم رو اون تپه پر درخت و خونه و ایناست، ولی خب الان انقدر مهه که اصلا معلوم نیست. این چجوریه؟ بذار من یک پنجره رو نمیتونم نشون بدم. اینجا بهتره، اون پنجره توری داره قشنگ معلوم نبود. ببینید اون بالا کلا مهه، خیلی هوا سرده. میخواستیم بریم توی شهرم یه مقدار فیلم بگیریم به خاطر کریسمس که حالا تزیینات کردن و اینکه دیدیم خیلی اینجوری هوا سرده، یه نمه انگار بارون هم اومده و اینکه امروز یک شنبه است گفتیم شاید کسی نباشه دیگه نرفتیم. حالا ویدیومون همین تو خونه شروع کردیم. همونجوری که گفتم چند روز پیش با بچه‌ها رفتیم بیرون از فروشگاه اسمش شو تک مکس. این 3 تا رژ لب یه طرفشون ببینه اینجوری پهنه روژه، این ورشون مداده. 3 تاشون توی یه بسته بود، قیمتش هم فکر کنم نزدیک 7 یورو بود 3 تاش. فقط اینو میخواستم بهتون بگم که کیفیتش واقعا عالیه. باز نداشت که اونجا من میخوام تستش بکنم ببینم مثلا از لحاظ چربی و رنگ و اینا چجوریه. دیگه خریدم آوردم دیگه، گفتم حالا شانس دیگه حالا یا خوب در میاد یا میندازیم میره، ولی جنسش واقعا عالیه. توی این 3 تا رنگ این رنگ رو من بیشتر دوست دارم. اینا رو باید حالا مثلا یا با خود این یا با یه مداد حالا رنگای دیگه که تیره تر باشه ترکیبی بزنیم، چون خیلی اینا دی مثلا کم رنگ روی لب، ولی خب جنسش واقعا عالیه. چربه اصلا روی لب مثلا پوسه نمیشه لب و اینکه زودم پاک نمیشه. این از خریدی بود که انجام دادم. اینم دوباره یه رژ لب دیگه مارکش اینه، اینم جعبه داشت، جعبه‌شو انداختم رفت دیگه. اینم جنسش واقعا عالیه و درش آهن رباییه. اینم یه دونه ازش بیشتر نداشت، رنگش تقریبا میشه گفت اینجوریه. حالا من دوست داشتم مثلا رنگای دیگه هم داشته باشه که مثل این مداده باشه، یه ذره می‌بینی رنگشون فرق میکنه. اینم از اونجا گرفتم، رنگش خیلی خوب بود. اینم جنسش واقعا عالیه، درش وقتی میذاری می‌بینی حالت آهن ربایی میچسبه، جنسش خیلی خوب بود. شمارش هم اینجا معلومه. اینم از این خریدی بود که انجام دادم، گفتم نشونتون بدم.
این گردنبندم چند روز پیش بهار برام خرید. روکشش با آب طلاه، رنگشون یعنی ثابته، اینا رنگاشون هم نمیره، ظریف و خوبه، بس سبکه. من گردنبندی خود مثلا زخیم باشه و سنگین باشه، حالا تو روز گردنم باشه مشکل نده، ولی شب میخوابم اذیتم میکنه، احساس خفگی میکنم. ولی این چون سبک و پلاکش خیلی کوچولوئه، جمع جوره، شبا دیگه گردنم در نمیارم، خیلی راحتم. ولی آدم هی میخواد در بیاره بندازه، خب سخته دیگه، یا حالا قفلش خراب میشه یا یادم میره اصلا بندازیم. برای اینکه حالا دائم باشه گردنم، این خیلی از لحاظ اندازه و وزنش و اینا عالیه. اینم خریدی که بهار برام انجام داد. خب بریم سر وقت داریش ببینیم کارش به کجا کشه. خود کنه چیزی نمیشه، جمع میشه به نظرم. میبینیم کلک میزنه، جمع شد سوسیسه. میخوای سرخ کنیم دو تا دیگه، دو تاش مونده بود یه بسته، بروز شاید زیاد باشه، اونم بیاد اضافه اومد میمونه یه اصلا. حالا برای نمیخوای سرخ کنیم بیارم، اینا رو اول سرخ میکنه، بعد پیازا رو سرخ میکنه، لوبش هم میزنه. آره بچه ها هیچ روغنی نریختم ها، هیچی، خودش روغن میندازه این سوسیسا. قبلا توی ویدیو من نشون دادم، من حالا حواسم نبود، روغن زده بودم به هوای پیازاقش، بعد اینا رو هم زدم، یا عالمه روغن شد. غذا آماده شد. به به، برای اونایی که دوست دارن. عجب و بوش هم رو افتاده، یکم تنده سسش. آره نه تندی، یه سری میگرفتی رو جعبش هم عکس فلفل داشت. آره اونا خیلی تند بودن درسته؟ یک کم اونا تندتر بود. آره این نه این معمولیه، ولی ادویه‌های خوبی داخلش هست، خوشمزه است ادویه‌اش. خیلی خوبی داره. یه چای هم دم کردیم، بریم بشیم چای بخوریم. روزتون بخیر دوستای عزیز، امیدوارم که تا اینجای ویدیو لذت برده باشید. امروز برای این نهار تصمیم گرفتم شامی درست بکنم. سپش خیلی دوست داره، ما اگه هر روزم درست بکنیم باز دوست داره و میگه مامان درست بکن. یه امروز هم دارم شامی درست میکنم، یه مقدارم حجم موادمون زیاده که اگر کم نیاد همه رو نخورم، برای شبم یه مقدار بمونه. اینجا هم برنج گذاشتم، هنوز جوش نیومده، باید آبکش کنم. مقابلمه هم که اونجایی گذاشتم برای این شامیه که آماده میشه بذارم اون تو. حالا گوجه و فلفلم که آخر سر میاریم اونا رو هم سرخ میکنیم. خب نهاری که درست کردم تموم شد. حالا یا بعد نهار یا قبل از اینکه نهار رو بخورم میخوام برم پایین وسیله های کریسمس و درخت و یه سری حالا دکوریایی که داریم و از پایین بردارم بیارم بالا که دیگه وقتشه دکور کنم و بذارم گوشه پذیرایی. حالا اونا رو هم دارم انجام میدم، واسهتون ویدیو میگیرم. غذامون دیگه آماده شده، برنجو که دم کردم، اینجا شامیامونم سرخ کردم، جای همه دوستان خالی. در قابلمه رو میذارم یکم برای اینکه این شامیا خشک نشه، هم یکم حالت نرمی رو داشته باشه. گوجه‌ام که اینجا گذاشتم سرخ بشه. البته فلفل سبز از اون قلمیا که همیشه سرخ میکنیم تموم کردیم، دارشو فرستادم فروشگاه بخره بیاره، اونم سرخ کنیم. جای همه دوستان خالی. بعد نهار رفتم وسیله‌های کریسمس از انباری پایین و ایشتم آوردم، ملاحظه تو جعبه‌ش هم در آوردم. این بابا نوئلمونم سلفون پیچ کرده بودیم، در آوردیمش. از خواب زمستونی اومد بیرون فعلا، البته خواب تابستونی باید بگیم، الان زمستونه دیگه. حالا اون میزرم آوردم، قبلا داشتیم، درخت رو سرهم کنم. وسیله هاشم اینجاست، این نقره‌ای‌ها. امسال هم دوباره نقره‌ای میزنیم و تو این ساکه هم یه دونه چراغه، اینم حالا باید نصبش بکنم. حالا یه سری خورده ریز داره دیگه. اول از همه باید این درخت رو سرهم بکنم. داریشم نشسته اونجا داره ویدیو درست میکنه. میای کمک خودم تنهایی انجام بدم. والا کار دارم حقیقت دیگه، میبینید یه باید ویدیو درست بکنم، بعد برس به کارت. اینجا هم یه چند تا چیز میز اول باید نگاه کنم تو گوشی. باش. خیلی خوب، بریم مشغول شیم اینو درست کنیم. جایی اگر نیاز به کمکم داشتی، حالا سنگین بود یا هر چیزی بگو که بیام. تنهایی انجام سنگینی که نداره، فقط این درخت نصب کردنش. ببینم چه جوریه. این پایه هاشه، باز سرهم کنم اگه درست انجام بدم. فقط
یه دونه پایه‌هاش اینجوری نصب کردم، 3 پایه میخوره. بعد اینجوری برعکس میشه، میله درخت از این قسمت قرار میگیره. برای اینکه جامون رو نگیره، این درخت هم گرد و خاک نگیره، مجبوریم هر سال هی جمعش کنیم تو کارتونش بذاریم، مثلا کلا از اول دوباره برای سال بعد بیاریم سر همش بکنیم، وگرنه که همونجوری میذاشتیم بمونه حالا یه گوشه‌ای. این قسمت پایین درخته اینجوری باید یکم بازش کنیم که این شاخه ها قشنگ اصلا جدا شن، مرتب شه دیگه. ساعت 15. این قسمت پایین درخته اینجوری نصبش کردم. از این وسطش هم دوباره میله داره، اون یکی رو هم بهش وصل میکنیم. برها داره میسوزه فکر کنم، لامپه یه خورده ایراد پیدا کرد، چند وقت یه بار اینجوری موج میگیرش چشمک میزنه. این درخت رو فکر کنم 7 سال میشه داریم، نه 6-7 سال بیشتره داریمش. درخت خیلی خوبی بود. خب این درخت رو من برگاشو کامل باز کنم، بعد آویزاش هم بیارم یکم آویز بکنم، چون اگه بخوام کل این کارا که انجام میدم و ویدیو بگیرم تایم ویدیو خیلی طولانی و خسته کننده میشه. به خاطر همین علی خدا رو انجام دادم، دوباره برمیگردم الباقی کارو با هم انجام میدیم و نگاه میکنیم. درخت رو سر هم کردم، این آویزاش هم بهش زدم، آوردم گذاشتم این گوشه پذیرایی که گلدون بود، گلدونش رو برداشتم، فعلا درخت رو گذاشتیم اینجا. دوباره جمعش کردیم، گلدون رو میاریم میذاریم سر جاش. یه دونه از این عروسک ها اینجا گذاشتیم، فرشته مهربان. یه جفتم چکمه اینجا داریم، عجب چکمه های خوشگل و گرمی به نظر میاد. خب حالا بویهش هم که همه رو زدیم، چراغشو نزدم. حالا نمیدونم دور تا دور خود درخت بپیچیم ریسه ها رو، یا اینکه بذارم اون قسمت پایین. حالا اینجا از این نمیدونم اسم اینا رو چی بهش میگن، زرزری ها از اینا داریم. برای این پایین درخت من میخوام بذارم، یه پارچه اینا ننداختم برای زیرش، این چون هم رنگ میزم هست خیلی خوبه دیگه، این قسمت رو پر میکنه. یعنی تا یه حدی اینجوری مرتب کردم اونجا رو دیگه. از این جواهی کادویی داریم، اینا رو باز کنم به عنوان دکور، فعلا اینا باشه. اینا رو باز کنم. یه دونه از این جوراباز، اینم باید آویزون کنیم اونجا. فقط موندم این بابا نوئل رو کجا بذارم، یا باید یه چیزی بیارم اون گوشه بذارم که بابا نوئل بیاد بالا دید داشته باشه، یا بذارم اونجا اون گوشه شوفاژ، اونجا هم چون شوفاژ یه وقتی روشن میکنیم، حالا پرده‌ام دادم پشتش که گرما بیاد اینور. نمیدونم اون گوشه بذارمش یا یه چیزی بیارم بذارم اینجا. حالا باید تصمیم بگیرم ببینم چی کارش مونه. کار درختمون تموم شد، ریسش هم زدم، روشن کردم، دکوریای پایینش هم گذاشتم. بابا نوئل هم فعلا همین پایین موند، قدش رو بلند کردیم تا اونجا که جا داشت فعلا دید داشته باشه رو به بیرون. حالا شاید یه وسیله گذاشتم زیرش اومد بالا. حالا دوستان نظر بدید درختمون قشنگ شد یا نه. حالا برای سالهای آینده شاید این گویا رو عوض کردیم. امسالم قبلش تو فکرمون بود که عوض بکنیم، یه رنگ دیگه بندازیم روی این درختمون، ولی خب دیگه گفتیم حالا امسال هم همین باشه، چون اینا رو پارسال خریده بودیم. ان شاءالله برای سال آینده عوضشون میکنیم.